کمتر کسی اینو میدونه، اما یه رازی هست که همه شرکت‌های اینترنت ازت پنهان میکنن. دلیلش هم واضحه. میخوان از اینترنت کند خسته بشی و بری یه طرح گرونتر بخری. ولی اصلاً نباید این کارو بکنی. اگه اینترنتت هی قطع و وصل میشه و اون سرعتی رو که پولش رو دادی بهت نمیده، تقصیر یه تنظیم مخفیه که تا حالا فعالش نکردی. امروز قدم به قدم نشونت میدم چطور این مشکل رو رایگان حل کنی. اول گوشیت رو به وایفای خونه وصل کن. بعد مرورگر رو باز کن. بنویس تک آن دیکاس و روی اولین نتیجه کلیک کن. توی سایت روی منوی 3 خطه بزن. برو به بخش اینترنت و گزینه بهترین برنامه‌ها برای تست سرعت رو انتخاب کن. اونجا یه برنامه می‌بینی که خود تکنسینا ازش استفاده می‌کنن. برنامه رو باز کن و روی سرعت شبکه بزن. توی صفحه بعد همیشه آخرین گزینه‌ای که نشون میده رو انتخاب کن، چون سریع‌ترین حالتشه. بعدش فقط روی ذخیره بزن و چند ثانیه صبر کن. برنامه خود شبکت رو تنظیم میکنه و همه سرعتی رو که خریدی برات آزاد میکنه. امتحانش کن. سرعت اینترنت 2 برابر میشه و بالاخره درست کار میکنه. اگه دوست داشتی و خوشت اومد، 3 تا قلب قرمز برام کامنت کن.